روزی که نشأه های جوانی بدل شود بر رعشه های پیری، تقویم از میانه میدان کشان کشان ما را برد به گوشه عزلت، بر پشت پرده های فراموشی، بر سایه حقیری. شاید همان زمان ما معنی سعادت حالا را احساس میکنیم. حالا هنوز نه، حالا بدین دوادوی بی منطق، حالا بدین تعهد بی حاصل، حالا بدین تلاش و هیاهوی بی هدف ما خیش را نفس به نفس گور میکنیم. ما هیچ را قدم به قدم سور میکنیم. در سری ماست پرکشاینده فکر دریافتن مرتبه و جایزه ها، تا زمانی غروب لاله دل، تا خداحافظی حرف ها و منظره و صورت ها در بساط حافظه ها. تو نمیدانی ای دل ناشکر که صبح جایزه است، بهار جایزه است، برلیان شبنم، انگبین مهتاب، عطسه نیلوفر از گلوی نیلی آب، همه عنایت پروردگار جایزه است. این تماشای بدیع علی دوام نمیماند. زی بعد ثانیه میان ما و عالم روشن فرصت سلام نمیماند. پس بیا چو جایزه ایسیدی سپیده صبح کبوترانه بیا. زی غیب پیک بقا ده ایا خجسته حضور زی بیکرانه بیا. بشوی غفلت مرا به نور آگاهی، به شادبادی روز و شبی روانه بیا. چهار خانه دل چند بسته خواهد ماند، بیا به خانه خود ای توی یگانه. بیا